سلام عرض میکنم خدمت شما رفقا. اینقدر مسایج این الکی آقای جوادی ما دوستت داریم، ما خیلی وقت با شما آشپزی میکنیم، چجوری ما رو دوست داری هنوز از چاقو ما نخریدی؟ اونایی که ما رو دوست دارن از چاقوامون بخرن. این ست ستایی داماسکوسمونه، بذارید یکی دیگه هم داره بیارم. این ست ستایی اگه داشته باشید تمام کار آشپزیتون رو میتونید باهاش انجام بدید. چاقو مورد علاقه خودم هم هست، باش دارم کار میکنم و 100% گارانتی که یه چاقو ژاپنی خوبه. بعد اونایی که ما رو دوست دارن میخرن. برندمونم رنجر اسمش، لینکش هم همین پایین براتون میذارم. اهل مرغ مجلسی هستید؟ فرقی نمیکنه، میگن مرغ مجلسی، مرغ شکمپر حتما باید خانوما درست کنن. امروز میخوام یاد بدم بهتون که چقدر ساده است، فرقی نمیکنه چه خانم چه آقا، سنتون کمه یا زیاده، شما هم توانایی اینو دارید که یه مرغ شکمپر مشکی رو باحال درست کنید. بریم سراغ مواد اولیه. اینجا بریم دیگه. اینا مواد داخل این مرغه. زرشک داره داخلش، برگ زردآلو داره، آلو سیاه داره، یه دونه پیاز داره، 2 حبه سیر داره، تقریبا 100 گرم هم گردو و یک مقدار خیلی کم هم جعفری به اندازه 10 گرم. اما جعفری باید تو تمام قسمتش باشه. البته بذار چیز بگم، البته بستگی به خودتون داره. مرغتون مثلا سایزش چقدر؟ من مرغ کوچیک گرفتم، الان داخلش رو نگاه کردم یه مثلا انگار میشه با بیل پر کرد اون تو رو، به خاطر همین مواد اولیه‌مون زیاده. ولی بعضی مرغا میبینی اون داخلش کوچیکه، این اصلا نمیدونه این ور میره خارج میشه. خب بریم سراغ باقی کارمون. لیمو داریم، البته لیمو رو پوستش نیاز دارم. روغن حیوانی داریم، من روغن کرمانشاهی دارم خودم درستش کردم، فیلمش هم هست میتونید ببینید. اینم یه قاشق. بعد میام اینجا، اینو میخوام بکنم زیر پوست مرغ. زیر پوست مرغ یه مقدار کوچیک جعفری خرد شده و 2 حبه سیر. باقی مواد رو بهتون بگم. پاپریکا پادر داریم و زعفران دم شده داریم، رب انار داریم، نمک، فلفل و سرکه. حالا در مورد این سرکه یه چیز بگم و بذارمش کنار. من سرکه رو 1-2 تا در سرکه داخل مرغ ریختم، تمام بوشو جذب میکنه. این سرکه بوشو جذب میکنه و یه طعم خوبی هم بهش میده. آب لیمو استفاده نکردم، از سرکه چندین بارم هست که درست میکنم از سرکه استفاده میکنم. قدرت نفوذ و تواناییش بیشتره. خب سرکه‌مون هم بذاریم کنار. بیایم سراغ کارمون. بس سرکه یادتون باشه قبل استفاده کردن بهش سرکه و نمک بزنید. تو چارکل چیکن مرغ به نشون میدی، تو خود چارکل چیکن هم که درست میکنن مرغ زغالی فقط بهش نمک میزنن میمونه. منم نمک زدم بهش، کاملا مطمئنم که تو خوردش رفته. 2 حبه سیرمون رو به این شکل لهش میکنم. اگرم شما دستگاه نداشتید میتونید رندش بکنید و همینطور نیاز به یه تیکه کوچیکی قاشقم روغن حیوانی داریم. اگه روغن حیوانی بزنید که خب خیلی خوشمزه ترش میکنه، نداشتید کره استفاده کنید. به نظر من ولی این از کره کارش درست تره. یه مقدارم پوست لیمو، یه مقدار خیلی کمم پوست لیمو. پوست لیمو رو فشار نیارید اینجوری بره داخلش، فقط آروم بکشید تا این پوستا بیاد. این زمانی که میپزه اصلا یه عطری از خودش آزاد میکنه و قدرت نفوذش هم تو بافت مرغ خیلی زیاده. این از این. حالا کاری که میکنم اینا رو با هم دیگه مخلوطش میکنم. اینو مخلوط میکنم به این شکل و چیزی که به دست میاد در نهایت میره زیر پوست مرغ. اینا رو له میکنم و جمعش میکنم و برمیگردم. این مواد به دست اومده زیر پوست مرغمونه. اینو برای بوقلمون هم میتونید استفاده بکنید، خیلی از شفای خارجی هم استفاده میکنن. فلفل کمی، نمک به اندازه لازم و مرغو میارمش اینجا. اینم هم مرغمون. این مرغم این مرغای به قول خودمون این مرغاست که تو محیط آزاد رشد کردن و بزرگ شدن. یه مقداری رنگشینا با مرغای معمولی فرق میکنه. فکر نکنید مرغ مونده است. من با انگشت زیر پوست رو باز کردم به این شکل، میبینید فشار میدم همینجوری میاد جلو. این که میپزه اینم کم کم آب میشه، خودش راه پیدا میکنه به تمام قسمت ها. میبینید این یکی از مراحلیه که برای مرغ شکمپر باید رعایت بکنید. بعضیا میان هی ماساژ،
مگه قدرت نفوذ داره که از پوست رد بشه؟ حالا شما بیا بهترین چیزا رو هم بزن. بعد نقطه تمرکزت رو داخل مرغ باشه. همون سرکه که بهتون گفتم، علایه بیرونیش که چیزی نمیتونه نفوذ بکنه داخلش. بعد از داخل شروع کنیم کار کردن. از داخلم که خب من با همون سرکه یا اگرم دوست داشتید با آب لیمو میتونید از داخلش مرینیدش بکنید. این از این. ببینید دیگه تو تمام قسمت ها پر شد. مشخصه سبزیه؟ بله. خب این از این. حالا میایم اینجا و نمیخوام تخت کارمو یه مقداری دیگه. خب حالا باید دقت بکنم. اینجا هم همه رو شستیم و خیلی زحمت کشیدیم نباید جایی زعفرونی بشه. زعفرونم هم اینجوری میزنم میره تو تمام قسمت ها. بعد با دست شروع میکنم ماساژ میدم. حالا اینو من حسابی ماساژ میدم. همه جاش که کاملا زعفرونی شد میذارم به مدت 2 ساعت داخل یخچال استراحت میکنم. خب این از پیازمون. پیاز رو به این شکل ریز ریز خوردش میکنم. حالا سیرم دیگه با گردوها میریزم، هیچ اشکالی نداره. گردوهامو جدا میکنم و گردوهامو سعی میکنم خورده خوردش کنم. البته پودر نمیخوام بشه، سایزش اندازه فسنجون باشه خیلی عالیه. نزنید پودرش بکنید. سبزی جعفری هم باهاش میریزم، هیچ مشکلی پیش نمیاد. حالا اینا رو خورد میکنم و باقیشو میریم پای گاز بهتون نشون میدم. خب حالا اومدیم سراغ مرحله آخر. پیازامونو که ریز ریز خوردش کرده بودم یه تفت کوچیک دادم تا فقط رنگش تغییر بکنه. نمیخوایم پیاز داغ درست بکنیم. به قول معروف یه مقداری هم از عسلی بیشتر بشه. به این مرحله که رسید دیگه این هم مخلوط گردو و جعفری و سیرمونه. این هم بهش اضافه میکنیم. فقط ما میخوام اینا یه حرارت ببینن و تو فر میپزه. و یه مطلب خیلی مهم و کلیدی در مورد مرغ یا هر چیزی که میخواید داخل فر بپزید بهتون میخوام یاد بدم که مطمئنم به دردتون میخوره. حالا تو همین مرحله کمی فلفل سیاه، روغن آنچنانی هم بهش نمیزنم، نمک به اندازه لازم و یه مقداری هم پاپریکا پادرینم به اندازه نوک قاشق بهش پاپریکا میزنیم و چون طعم و عطرش رو درست میکنه. حالا توی این مرحله دیگه همه چی رو بهش اضافه میکنم. اینم از این با شعله خیلی کم به مدت 2-3 دقیقه تفتش میدم و برمیگردم. در مورد رب انارم یه چیز بهتون بگم. توی این مرحله رب انار رو اضافه میکنم. فقط رب انار به اندازه بریزید که موادمون رنگش تغییر بکنه. رب انار زیاد بریزید حرارت ببینه شل میشه و راه میفته. حالا اینم نگاه کنید. من یه تفت کوچیک دادم. از زرشکا میتونید بفهمید که چه میزان تفت نیاز داره. الان دارم نگاه میکنم یه مقدار دیگه رب انار میخواد که رنگش تغییر بکنه. در همین اندازه، بیشترم نه. حالا ممکنه برای این اندازه که من استفاده کردم دیگه به اندازه مرغایی که شما دارید متفاوت باشه. بس بزنید تا رنگش تغییر بکنه. الان رنگش تغییر کرد، همه جا رب اناریه. بذارید جمعش کنم کنار ببینید. نگاه کنید تمام قسمت موادمون رب اناری شده. حالا دیگه میریم پای کار و باقی کارو بهتون نشون میدم. ازم سوال کرده بودی در رابطه با فر مرغ گذاشتن تو فر چرا من پلاستیک بگای فر استفاده میکنم. چون که مرغ زمانی که میخواد پخته بشه بخار اون آب داخل بافتای مرغ در میاد و داخل فر خارج میشه و میره. خب اما وقتی که پلاستیک بگ این پلاستیک ها استفاده بکنید چه اتفاقی میفته؟ رطوبت مرغ آنچنان خارج نمیشه. اینم عیناً یه دونه بادکنک باد میکنه داخل فر. خب اینا یه پلاستیک مخصوصی، آب نمیشه، خراب نمیشه. حالا یه سری هم آرد کفش میریزن داخل اون مبحث، نمیشه، اون خودش مس درست میکنه. اما اینو میخوام بهتون بگم اگه از این پلاستیک استفاده بکنید رطوبت مرغتون داخلش میمونه. خیلی هم میرید مثلا مرغ سوخاری میخرید، مرغ کنتاکی میخرید یا مرغایی که داخل فر درست میشه یا مرغایی که تو جوجه گردونه، وقتی میخورید میبینید اصلا رطوبت نداره اون مرغ. اما این کمک میکنه که رطوبتش بمونه. اما تو 10 دقیقه آخر از تو این درش میارم و میذارم روی فر تا رنگ پوستش تغییر بکنه. حالا میریم سراغ مرحله آخر. ببینید اینا موادم که آماده شده اونقدر خوشمزه است میشه همینا رو خالی خوردش. اینا رو هم همینجوری پر میکنم.
داخل شکم مرغ و شکم مرغ رو در آخر با نخ و سوزن میدوزن. خب بس شد مرینیت کردنش. با سرکه یا با آب لیمو میتونید قبلا مرینیتش کنید، اما زیاد زحمت برای پوستش نکشید. اگه میخواید توش میتونید پیاز و آب لیمو و سرکه پر کنید مرینیت بشه، یا هر چیزی که خودتون خواستید، ولی تلاشی که ما داریم میکنیم برای داخلشه. این از این هم پلاستیک بگ مخصوص. اینم ببینید پرونده رو دوختم و بسته شد کلا. پاهاشم به این شکل کردم چون وقتی که میپزه از همدیگه متلاشی نشه. اما خب باید حتما با نخ مخصوص آشپزی این کارو بکنید. بذارید ببینم. اینم میره اینجا. در مورد این پلاستیک هم بهتون بگم، بذارمش اینجا و پلاستیکرم به همین شکل. البته میدونم تا اینجا بیارم جلو برای فرمن، چون این باد میکنه پر میشه. من تا اینجا اگه ببندمش میدونم برای فرمن عالیه و درشو میبندم. فرم رو 180 درجه فعلا برای نیم ساعت میذارم بمونه و برمیگردم. در فرو بازش کردم تا شما عزیزانم ببینید. اگه یه ذره جلو برم مشخصه، میبینید کاملا این پلاستیک باد کرده. سیب زمینی ها رو هم گذاشتم، یه چند تا سیب زمینی هویج هم گذاشتم تو فر بپزه و کنارش بذارم. مرغم دیگه تقریبا بعد 35 تا 40 دقیقه بستگی به وزن مرغ داره دیگه کاملا پخته میشه و بعد تنها کاری که میکنم پلاستیک رو خارج میکنم، کمی کف زیر ظرف روغن میریزم و میذارم یه 2 تا پله بالاتر تا رنگش کاملا طلایی بشه. وقتی که آماده شد باهاتون خداحافظی می‌کنم. که دلتون نخواد خودتون درست بکنید و مطمئنم که مورد پسندتون هم واقع میشه. چند تا نکته رو در مورد مرغ بهتون میگم. اگه میخواید مرغ درسته بپزید یا اگه میخواید روی زغال بپزید توی فر بذارید، تنها چیزی که مهمه خوب باید بهش نمک بزنید. نمک درشت استفاده کنید، نمک سنگی عیناً رستوران‌ها، عیناً فست فودها. نمک سنگی درشت نه دیگه خیلی درشت، همینایی که من استفاده میکنم خوردش میکنم. نمک قشنگ بهش بمالید، همه رو داخلش نمک بمالید، بیرونش نمک بذارید بمالید و توی یخچال رهاش کنید. این نمک ها کم کم آب میشه و کاملا جذبش میشه. چارکول چیکن میبینید میرید میگیرید میخورید کاملا نمکی خوشمزه است، برای اینه که اون نمک به مرور زمان آب شده و داخلش رفته. حتی اگه اونجوری بذارید بمونید در رو پوستش هم میتونه به داخل نفوذ کنه. خب زیاد وقتتون رو نمیگیرم، امیدوارم این غذا رو درست بکنید و کنار عزیزانتون میل بکنید. یادتون نره لینک چاقوها رو همین پایین تو قسمت دیسکریپشن میذارم و اگه میتونید خرید بکنید. البته مطلبی که هست یه مقداری با تاخیر چاقوها به دستتون میرسه. عزیزایم که خرید کردن بگم به خاطر اینه که یکی از پروازها استرالیا که کلا برشکست شد، الان یه پرواز داره و یه شرکت هواپیمایی داره کار میکنه. واقعیتش همینه و کمی هم تأخیر داره، به خاطر همین بسته ها با تأخیر به دستتون میرسه. هر جای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. دوستتون دارم. خدایا رو نگهدارتون باشه.